هر قطعه ای که میاد ضخامت این قطعه کاری که دیدی یکیه، پس نقاطی که روش زده میشن باید یکی باشه. همونطوری که دیدی یه سبک جدیدی از ویدیوها رو قراره شروع کنیم. سیستمای شما رو یه استوری گذاشتیم، آقا خیلی فیدبک خوبی ازتون گرفتیم، قراره بریم بررسی کنیم همینطوری عشقی دیگه. از بین درخواستای شما هفته یه دونه سیستم رو بررسی میکنیم که آقا مشکلش چیه، چطوری میشه حلش کرد، باگای سیستمتون چیه. خیلی خلاصه تو سیستمای هیدرولیک یا پنوماتیک. اولین سیستمی که میخوایم شروع کنیم یه سیستم خیلی جالبه. فکر کنم این پنجمیش بود تو هفته گذشته که اومد برای ما. یه مشکل جزئی داشت که فکر کنم همتون دارید دیگه، چون خیلی دیدم. من فکر نمیکردم انقدر زیاد بشه، واسه همین گفتم گل ویدیو رو بدیم راجع به همین موضوع. پس سابسکرایب کن کانالو همین الان، دمت گرم، لایک این ویدیو، و اگه دوست داری ویدیوی بعدی ویدیو تو باشه توی کامنت ها بگو آقا ما هم هستیم، سیستم ما رو هم یه نگاه بنداز. ویدیو بعدی هفته آینده انشالله که ویدیو شما باشه. بریم شروع کنیم. سیستمی که ما داریم بیا اینه، یه دونه پرس هیدرولیک داریم که آقا توی مشده منتها این سیستما داره میفرستنش آقا افغانستان، اونجا کار میشه، ولی مونتاژ همه کاراش داره توی مشهد انجام میشه. یه بنده خدایی برای ما یه سیستم فرستاد، گفت آقا این پرسای ما داره قالب میزنه، چه قطعاتی؟ اینها، این قطعه کاریه که داری میبینی، اینا میاد یه پرسی روش زده میشه، 4 تا نقطه 5 تا نقطه با توجه به سیستمی که میخوای روش کدگذاری میشه، پرس زده میشه و میره سراغ قطعه بعدی. خب این قطعه کاریه که داره. اجزای تشکیل دهندش چیه؟ کلیشو بریم جلو. شیری که داره یه شیر پدر مادر داره، ویکرزه. این مدلی که داری میبینی فرمون وسط بسته است، کلا یه دونه شیر کنترل جهت هم داره. میکرو سویچی داره که استفاده نمیشه ازش، نمیدونم چرا. مشکلی که برخوردیم بهش همینه که میکرو سویچه آویزونه، مثل همین تیکه ویدیویی که الان دیدی. دیگه شیلنگای هیدرولیک سایز 3/4 اومده گذاشته و یک سری اقلام ثابت دیگه، مثل یونیت و مثلا نمیدونم فشار شکن، و پمپش هم پمپ دنده‌ایه، چیزی اولش 30 لیتر پمپش بود. مشکلی که داره چیه؟ این ویدیو رو با هم دیگه نگاه کنیم. الان احتمالاً کنار من اینور یا اینور داره پخش میشه ویدیو. نکته‌ای که هست، مشکلی که توی این سیستم هست اینه که هر قطعه ای که میاد ضخامت این قطعه کاری که دیدی یکیه، پس نقاطی که روش زده میشن باید یکی باشه. اوکی؟ اما این یه بار پرسه میاد زیاد فشار میده، یه بار کم فشار میده، او خسته کرده یارو دیگه، فشار میزونی نداره. رفت و برگشت جک یکیه، عملکردش رو نگاه کن، جک میاد پایین میره بالا. یه جک هیدرولیک از بالا داریم، یه جک هیدرولیک از پایین داریم. اوکی؟ این تا اینجا. حالا نکته مهمی که هست، همه چیه سیستم داره این ساعت کار میکنه. گفتم شیر خوبی هم گذاشته، ویکرز گذاشته، یعنی به سیستمش داره اهمیت میده، جنس با کیفیت گذاشته که کار کنه براش. همه چیه سیستم میزونه، منتهای مشکل اصلی که هست نگاه کن، فشار شکنشم از این مدلای فلکه‌ای گذاشته که هیچ ایرادی نداره آقا، مثلا کاری با اونم نداریم، اونم کارو انجام میده، یعنی فشار سیستم با فشار شکن اوکیه، از یه عددی بالاتر نمیاد. اما نوسان سیستم ربطی به فشار شکن یا ریلیف والو نداره. ما باید یه دونه پرشر سویچ داشته باشیم. ویدیویی که گرفتم کار پرشر سویچ چیه، صرف تا صدش توضیح دادم، لینکش اینجاست، حتما کلیک کن برو ببین. نکته مهمی که هست، پرشر سویچ تو سیستمش نیست. حالا میگی که همین مشکل، نه، عجیب ترین قطعه‌ای که من دیدم و میگم تو همه ویدیوهام هست، نگاه کن بلوکشو، هیچ گیجی روش نیست. پس سیستم از کجا شما میخوای فشارشو بفهمی؟ واقعا فکر کن من این سیستمی زدم برای خودم، آقا الله وقتکی 100 بار فشار بده، 200 بار فشار بده، مثلا پرس کارتون هرچی، هیچ گیجی روش نباشه، از کجا میخوام بفهمم که حداقل فشارم چقدره؟ الان فشار مناسب سیستمم از کجا قراره در بیارم؟ از گیج فشار دیگه. یه سرایی باید بزنه بغل بلوک، یه دونه گیج وصل کنه، یه دونه پورت دیگه‌شو وصل کنه به پرشر سویچ، سومیش هم که بره برسه به شیر کنترل جهتش، تموم شده رفت. یه گیج میخواد، یه پرشر سویچ میخواد که فشار سیستمش رو یه عددی تنظیم کنه. حالا از کجا الان بفهمیم که باید چه پرشر سویچی بهش بدیم؟ به نظر تو از هیچ جا، چون دورم است، نمیتونیم یه دونه گیج برش بفرستیم بره، هزینه راهش از گیج بیشتر میشه. بهش گفتم یه دونه گیج پیدا کنه،
که بذاره توی سیستمش ببینه حداقل فشار چنده، با توجه به اون من یه پرشر سویچ مثلا 5 تا 200 بار 0 تا 160 بار بهش بدیم، یه دونه قطع کار بذاره رو گیجش نگاه کنه آقا مثلا میگم الان فشار 120 بار عالیه، اون ابعادی که زد برای قطع کار من درجه یک همه چی میزون. اوکی، حالا با توجه به اون فشار اگه میخوایم بالا و پایین نشه یه پرشر سویچ میذاریم مثلا رو همون 120 باری که ما گفتیم، تموم شد و رفت، اون 120 بار تنظیم میشه قطع کار رو میزنه و برو قطع کار بعدی، تموم شد و رفت. چقدر این جمله رو گفتم. مشکل این سیستم این بود که آقا یه سیستم علاوه وقتکی بسته بودن، نه گیج فشار داشت نه فشار میزونی داشت، طبیعتا مشکلش هم باید نونه پرشر سویچ حل میشد، اما کلیدی ترین قطعات سیستم رو نداشت، پس یه گیج فشار احتیاج داره یه پرشر سویچ بذاره که سیستمش رو درست کنه. من این نکاتی که روی این دستگاه گفتم به درد خودش میخوره، اما شاید سیستم شما هم همینطوری بسته شده باشه و بگی که آقا اینو ولش کن اونو ولش کن، یه چیزی برای خودت بسته باشی. نه، جواب نمیده. شما این قطعاتو باید داشته باشی، اصلا یه پرس کوچیک، یه پرس دستی بگه، شما گیج فشار رو باید داشته باشی توی سیستمه. سیستم هیدرولیک با گیج داره کار میکنه، شما این کارو میکنی، فشارت هم با پرشر سویچ تنظیم میکنی، میره. اگه دوست داری سیستم بعدی سیستم تو باشه که بررسیش کنیم ایرادشو بگیم که درست بشه، کامنت بذار بگو آقا سیستم ما رو بررسی کن، منم میگم چشم، میذاریم توی برنامه‌های هر هفتمونو بررسیش میکنیم. دمتون گرم به خاطر حمایتتون. سابسکرایب کانال یوتیوب بی‌نهایت به ما دلگرمی میده. دمتون گرم و خدا نگهدار.